درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. امید که هر جا که هستی حالی خوش، لبی خندون و دلی شاد داشته باشی. چند ثانیه سکوت میکنم تا پس ذهنت بتونی تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز، غزل 444 از لسان و غیب حافظ شیرازی. ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی داره. میگه بیا با ما مورز این کینه داری، که حق صحبت دیرینه داری. میگه این دلخوری ها رو بذار کنار، این کینه توزی ها به درد هیچ کدوممون نمیخوره. ما با هم یک تاریخچه مشترک داریم، یه دوستی قدیمی که ارزشش خیلی بیشتر از این قهر و دشمنیه. یادت بیاد چند وقت و چند ساله مثلا با هم دیگه روبرو نشدیم. این رفاقت ها حرمت داره، حق نون و نمک داریم به گردن هم دیگه. و بیا مهربون باش و صاف و ساده و کینه ها رو از دلهامون پاک کنیم. چیزی که تعبیر میکنم خیلی از این تحت لفظش همینه که همه چی صلح و صفا باشه، عالی باشه، ولی بعضی موقعات دیدی که به خودت میگی که چند وقت به خودم سر نزدم، چند وقت با خودم صادق نبود، چند وقت گوش هام صدای خودم رو نشنیده. خیلی از مواقع از دست خودمون عصبانی هستیم، از دست کارهامون، تصمیماتمون. و تعبیر من اینه که یک سری به دل خودمون هر از گاهی میتونیم بزنیم. که این اتفاق میفته زمانی که توی یک شرایط ما یک تصمیمی رو میگیریم، حالا اون تصمیم اشتباه از آب در میاد، اون تصمیم اصلا 100% اشتباه. 2 سال بعدش، 3 سال بعدش ما نگاه میکنیم به اون تصمیمی که مثلا در گذشته گرفتیم و هنوز خودمون رو سرزنش میکنیم. اصلا با اون اشتباهی کار ندارم، ولی این درکو من باید امروز داشته باشم که اون تصمیم اشتباه اون روز من با اون شرایط، با اون میزان آگاهی، با اون اتفاقات اون روز من اون تصمیم رو گرفتم. من نمیتونم با دانش و سطح شعوری که امروز دارم بیام تصمیم 3 سال پیشم رو اندازه گیری بکنم. پیام داره بهت میگه که آقا اگر از خودت ناراضی هستی، کار اشتباهی کردی، یکم با خودت اینجا اول مهربون باش، همین ابتدا به ساکن یه دست نوازشی به سر و گوش خودت بکش تا بریم ببینیم پیام در ادامه چی برامون داره. توی بیت بعدی میگه نصیحت گوش کن کین در بسی به از آن گوهر که در گنجینه داری. میگه که یه نصیحت درست، یک حرف روی حساب و کتاب خیلی بیشتر از هر چیزی که توی صندوقچه یا حساب بانکیت داری ارزش داره. میگه این پند و نصیحتی که میخوام بهت بدم مثل یک در مروارید میمونه، شاید حتی قدیمی تر از تمام جواهراتی باشه که تا حالا خودت جمع کردی، چون بالاخره مال و ثروت میاد و میره، ولی یک حرف درست، یک اندیشه درست، یک سبک زندگی درست، یک لایف استایل درست، یک آگاهی میتونه راهتو روشن کنه، میتونه جلوی خیلی از اشتباهاتو بگیره. پس گوش بده، چون شاید همین حرف، همین سخن کلید یک تغییر بزرگ توی زندگیت باشه. ولیکن کی نمایی رخ برندان، تو که از خورشید و مه آینه داری. حافظ اینجا یه جورای گلایه داره از معشوقش. میگه تو اونقدر زیبایی، تو انقدر درخشان و جذابی. دیدی دیگه بعضی دیدی مثلا یه ملاحت خاصی دارن، صحبت از اون
زیبایی افسونگر نیست، صحبت از اون زیبایی درونی که در یکی میبینی به مهرش به دلت میشینه. حافظ داره راجع به اون معشوقش اینجوری داره میگه انقدر زیبایی، انقدر درخشانی که خورشید و ماه فقط دارن شکوه و جلوه تو رو بازتاب میدن، یعنی انگار اونا آینه دار جمال تو هن. اما با این همه بزرگی و نوری که داری، چرا ما آدمای ساده و رند و بیریا رو از دیدن خودت داری محروم میکنی؟ چرا چهره‌تو ازمون داری دریغ میکنی؟ این همه زیبایی و درخشش کاش یکم هم سهم ما بشه، یه چیزی هم ما یه کفی ببریم، یه نصیبی از این ماجرا داشته باشیم. تو بیت بعدی میگه بعد رندان مگو ای شیخ و هوش دار، که با حکم خدایی کینه داری. حافظ اینجا رو میکنه به آدم زاهد، آدمی که وقتی میبینیش حس میکنی آدم با خدایه، ولی پشت پرده داستان چیز دیگه ایه. میگه آهای آدمی که خودتو خیلی پاک و مقدس میدونی، اینقدر از این آدمای رند و آدمای بظاهر بی‌قید ایراد نگیر و بعد اینا رو نگو، مواظب باش، چون وقتی اونا رو تحقیر میکنی در واقع داری به حکم و تقدیر خدا ایراد میگیری. حافظ تعبیرش اینه، میگه بالاخره اینم بنده خداست، هر کسی رو خدا با یه سرنوشتی آفریده و یه ویژگی بهش داده، اینم حالا اینجوریه. تو اگه از این ایراد بگیری که مرد حسابی داری از خدا ایراد میگیری و این کار گناه کردی، این کار عجیب غریبیه، این کار نباید انجام بدی. نباید ایراد بگیری بگی مثلا چرا فلانی فلان جور زندگی میکنه. در واقع رفیق من، عزیز من که داری گوش میدی، میگه آقا قضاوت نکن، چون اگر قضاوت کنی داری واسه خودت دشمن میتراشی، اونجوری داری توی حکم خدا داری دست میبری. حالا این قضاوت نکردن رفیق یه جمله است که من دارم بهت میگم، یک دنیا پشتش فلسفه است، یک دنیا حرفه. این که حافظ میگه قضاوت نکن، اگر مهمون قدیمی من باشی تو این کانال، پشت سرش داستان ها داره. زمانی که تو یک نفر رو داری قضاوت میکنی، ایرادی ازش میگیری، در واقع میخوای بگی اون ایراد در من نیست، و یعنی اون ایراد در تو هست که میخوای بگی نیست. زمانی که میای قضاوت میکنی، معمولا شیوه قضاوت کردن اینجوریه که میای ظاهر دیگران رو با باطن خودت مقایسه میکنی دیگه، انرژیت کم میشه. نه به خاطر اینکه قضاوت کردن کالری میسوزونه، منظورم نیست، انرژیت کم میشه از این جهت که اون هدفی رو که داشتی میای مقایسه میکنی با اون چیزهای ظاهری که داری میبینی و به خودت میگی بابا ول کن، من که دست پیدا نمیکنم، من که مثل این نمیشم، من که اونجوری نمیشم، پس انجامش ندم. کار هوشیارانه چیه؟ اصلا قضاوت نکنی. و این یک سبک زندگیه، این تکرار و تمرین کردنه. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و شهودی که پیدا میکنیم برای امروز خودمون. قبلش تاریخچه غزل رو بگم، چون که معتقدم چیزی که باعث میشه ما بیایم تفعول بزنیم به دیوان حافظ اون چند وجهی بودنشه. دلیل چند وجهی بودنش هم گفتیم. اگر دوباره میگم و برات خسته کننده است عذرخواهی میکنم، اینو از این جهت میگم شاید دوستی تازه وارد جمع ما شده باشه. این که حافظ در دورانی زندگی میکرده که شرایط طوری بوده که مجبور بوده اشعار خودشو، غزلهای خودشو طوری بیان کنه که یه وقتی اون فرمان روا، اون حاکم اون روز باهاش دوچار چالش نشه و دوچار زاویه نشه. دو پهلو میگفته حافظ. تو اون زمانه‌ای که زندگی میکرده تبعید شده، دوباره برگشته و اتفاقهایی براش رقم خورده که برای دیگر شعرای ما این گونه نبوده و همین جذاب میکنه که من فراز بیام با دید خودم اینو تعبیر کنم، دوست دیگه‌ای به شیوه خودش،
و ماجرا اینه. برای همین لازم میدونم که تاریخچه اون غزل رو بگم. این مال کیه؟ این مال چه سالی بوده؟ برای دوران تبعیدش بوده، برای زمانی بوده که به شیراز برگشته بوده، برای زمان جوانیش بوده. از این جهت مهمه. این غزل هم غزل 447 حافظ برمیگرده به سالهای جوونی حافظ، مربوط به دورانیه که حافظ خوش سلیقه ما آثار موندگار نظامی رو مطالعه می‌کرده. این غزل خطاب به یک دوست قدیمی و یک شیخه که انگار وقتی حافظ راه عشق و رندی رو انتخاب میکنه باهاش کینه ورزی کرده و باهاش انگار زاویه گرفته. برای اون زمان هست این غزل و بریم ببینیم که پیام کلیش چیه قبل از اینکه بخوام نتیجه تفعول امروز رو بگم. اگر نیتی در سر داشتی و برای اون دنبال یک نشونه هستی، اینو باید بهت بگم که لجبازی نکن. دنیا که تموم نشده، هر چی گذشت کنی خوددار باشی خدا بیشتر بهت کمک میکنه. دست از سرسختی بردار و برای بهتر شدن اوضاع یک برنامه درست بچین. حق با تو هست، اما بدون کلید هر موفقیت بخششه. زندگیت خوبی داری، شرایط باب میلته، فقط آرامش نیازه و آرامش هم اینجوری نیستش که بریم از بیرون تهیه‌اش کنیم، در درون خودمون باید بسازیمش. و اگر بخوام پیام امروز رو یک جنبندی بکنم، اون چیزی که درش نور باشه، درش روح باشه، درش امید باشه که بتونیم ادامه بدیم، اینه که زندگی واقعا کوتاه‌تر از اونه که من و تو بخوایم لجبازی کنیم، من و تو بخوایم کین و رنجش داشته باشیم، من و تو بخوایم هدفمون رو گم کنیم. هر چی زودتر ببخشی، با خودت کنار بیای. بعضی موقع دیدی دیگه، میگم آقا من بخشیدمش، تموم شد، میخوام خودم راحت باشم. ولی بعضی موقع میبینی اون کسی رو که واقعا باید بخشیده باشی نبخشیدی و میری سراغ گیر دادن به خودت. آقا ول کن، این منو ول کن، امروز رو ببین، فردا رو ببین. چی میگردی دنباله مشکلات گذشته و نشخوار فکری و میایم ورق میزنیم اشتباهاتمون. اون روز اگر اون کار دیدی دیگه، الان هم با این وضعیت دلار مثلا میری نگاه میکنی امروز دلار چقدر. نمیدونم حالا شما اهل خرید و فروش هستین یا نه، ولی من اون روز اگر اون ملک رو نفروخته بودم الان ضرب در انقدر میشد، انقدرش انقدر اینجوری میشد. وای من چکا بابا ولش کن. اصلا پیام فقط و فقط میخواد بگه که تو لحظه زندگی کن. بلد هستی امروز دست اونی که دوستش داری و بگیری بری باهاش یه جا بشینی یه فنجون قهوه بخوری؟ بلدی این کارو بکنی؟ بلدی توی آفتاب دلانگیز زمستونی یا پاییزی بخوای قدم بزنی و لذت ببری؟ اگر این کارو کردی، حالا لذت هم نبردی ولی دلت اونجا بود که لذت ببری، انگار داری بازی رو یاد میگیری. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. افکار ما، کردار ما، حرفای ما با یک سرعت عجیب غریب و شگفت‌آوری به سمت اون برمیگرده. امروز حتی اگر بلد نیستی کار درست رو انجام بدی، درست فکر کنیم. اگر امروز نمیتونیم تو لحظه شاد باشیم، حداقل بهش فکر کنیم. من فکر میکنم کمترین دعایی که یک نفر بتونه واسه خودش بکنه اینه که خدایا فلان عشقو بهت ندارم، فلان امیدو بهت ندارم، امیدو در دل من زنده کن، امیدو در دل من این نهالشو بکار. این کاری که میشه بکنی. آره. و این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. الان لازمه واقعا اینو بگم، اگر از این پیام لذت بردی دعوتت میکنم به کانال فراز اسکیلز سر بزنی. اونجا من روایت میکنم موضوعات و مقالات علمی روز و در زمینه توسعه فردی که همکارای هیئت علمی من با دقت برات آماده کردم، به زبونی ساده و کاربردی و قابل لمس برای زندگی روزمره
طراحی شده اون کانال و لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدم و اینو از سپهری بگم و برم. هر کجا هستم باشم، آسمان مال من است، پنجره، فکر، هوا، عشق، زمین مال من است. چه اهمیت دارد گاه اگر می رویند قارچ های غربت. پوینده باشی و پایدار.